سلام، خیلی خوش اومدید به کانال قصه های ممنوعه. مرسی که اینجایید. لطفا قبل از گوش دادن به داستان لایک و سابسکرایب فراموشتون نشه. نگاهی به آرمان که سرش پایین بود و داشت به حرفای مرد دفتردار گوش میداد انداختم. هیچ دلم نمیخواست که اینجوری همه چی بین ما خراب بشه، اما خب مقصر خودم بودم. به خودم که اومدم دیدم مرد دفتردار داره منو صدا میزنه. سرمو بلند کردم و گفتم بله. اون مرد گفت: خواهرم ازتون پرسیدم شما رضایت دارید برای طلاق؟ نگاهی به آرمان انداختم که اصلا به من نگاه نمی‌کرد. لبخند تلخی زدم و گفتم بله. مرد دفتردار گفت بسیار خوب. صیغه طلاق بین من و آرمان خونده شد و آرمان بدون اینکه حتی بهم نگاه کنه یا با هم یک کلمه حرف بزنه از دفترخونه رفت بیرون. من ولی اصلا دلم نمیخواست برم خونه و حرف و حدیث‌های خانواده‌ام رو بشنوم. بی‌حوصله‌تر از همیشه شروع کردم به قدم زدن. هوای سرد زمستونی باعث شد که پالتوم رو محکم‌تر دور خودم بپیچم. همینطور که داشتم پیاده میرفتم، چند تا ماشین از کنارم رد شدن و برام بوق زدن و بهم متلک گفتن. اما من به همشون بی‌محلی می‌کردم. نگاهم افتاد به یه کافه اون طرف خیابون که بوی قهوه تلخش به مشامم رسید. تصمیم گرفتم برم داخل کافی شاپ و یه قهوه بخورم. سفارشم دادم و نشستم توی دنج‌ترین و خلوت‌ترین گوشه کافی شاپ. همینطور که به فضای رمانتیک کافی شاپ خیره بودم با خودم فکر کردم چی شد که این اتفاقات برای من افتاد؟ من توی یه خانواده 5 نفره به دنیا آمده بودم و 2 تا برادر به اسمای حامد و حسین داشتم که هر دوشون ازدواج کرده بودن و من بچه آخر خانواده بودم. پدرم لوازم خانگی میفروخت و مادرم خانه‌دار بود. وضع مالی خوبی داشتیم و دستمون به دهنمون میرسید. من بعد از تموم شدن دوران مدرسه دانشگاه نرفتم و رفتم توی یه سالن کاشت ناخن کار کردم. بعد از یه مدت کوتاه توی یه آرایشگاه مشغول به کار شدم و یه درآمد خوب برای خودم داشتم. یکی از مشتریام یه دختر ظریف و بیش از اندازه زیبا و مهربون بود. وقتی که میومد پیشم از زندگیش برام میگفت و درد و دل میکرد. بهم گفت که طلاق گرفته و شوهرش بچه‌ش رو ازش گرفته و الان توی خونه پدرش زندگی میکنه. همین چیزا باعث شد رابطه من و اون دختر خیلی خوب بشه. یه روز سمیرا، همون دختر زیبا، با لبخند اومد پیشم و گفت: حسنا، تو قصد ازدواج نداری؟ من از حرفش حسابی جا خوردم و گفتم: برای چی این سوالو میپرسی؟ سمیرا هم شروع کرد به تعریف کردن و گفت: راستش من یه برادر بزرگتر از خودم دارم که اسمش آرمانه. خونه و ماشین داره و 30 سالشه. توی کارخونه نگهبان شیفت شبه و خدا رو شکر دستش به دهنش میرسه. دنبال یه دختر خوب میگشت و منم تو رو بهش معرفی کردم. اونم ازم خواست تا نظر تو رو بپرسم تا اگر رضایت داشتی بیشتر با هم آشنا بشیم. من اون روز مونده بودم چی بگم. به خاطر همین به سمیرا گفتم یه مدت کوتاه بهم وقت بده تا درباره این پیشنهادش فکر کنم. سمیرا هم قبول کرد. چون با مادرم رابطه خوبی داشتم داستانو براش تعریف کردم. اونم گفت باید با پدرم مشورت کنه تا درباره اون آدم تحقیق کنه. وقتی مادرم موضوع رو برای پدرم تعریف کرد، پدرم منو صدا زد و درباره آدرس محل کار و اسم و فامیل اون پسر ازم پرسید. منم تمام چیزایی که میدونستم و بهش گفتم. چند روز گذشت تا اینکه یه روز پدرم اومد خونه و گفت: من تحقیق کردم و همه ازشون تعریف کردن که خانواده درست و موجهی هستن. بهت اجازه میدم چند وقتی باهاش در ارتباط باشی. اگر دیدی مشکلی نداره میتونی بگی بیان خواستگاریت. منم قبول کردم و فردای اون روز وقتی سمیرا اومد سالن و نظرمو پرسید چیزایی که پدرم گفته بود رو گفتم. اونم گفت قبول عزیزم، فقط اگه مشکلی نداری شماره‌تو بده بدم به داداشم تا با هم در ارتباط باشید. منم قبول کردم و سمیرا شماره منو داد به آرمان. تقریبا یه ساعت بعد یه شماره غریبه بهم پیام داد و گفت: سلام، حالتون خوبه؟ حسنا خانم، من آرمان برادر سمیرا هستم. منم در جوابش گفتم: سلام، ممنون، شما خوبید؟ بعد از احوالپرسی آرمان یه قرار توی یه رستوران با من گذاشت و ما اونجا همدیگر رو دیدیم. آرمان پسر آروم و خوبی به نظر می رسید. من بهش گفتم من توی زندگی آدم زیاده خواهی نیستم، اما دوست دارم همون قدری که توی خانواده پدرم آزادی داشتم توی خونه شوهرم هم آزادی داشته باشم. آرمانم قبول کرد و گفت انتظار دارم مسائل زندگیمون فقط بین خودمون بمونه. صداقت و پاکی برام خیلی مهم و ارزشمنده. ارتباط من و آرمان شروع شد و ما تقریبا هر روز به هم زنگ می‌زدیم و پیام میدادیم و یه روز در میون همدیگر رو میدیدیم.
رابطه خوبی با هم داشتیم و من توی اون رابطه آرامش داشتم. همه چی خوب پیش میرفت. منم کم کم از آرمان خوشم اومد و آرمان شده بود بخشی از زندگی من. روزها میگذشت و صمیمیت من و آرمان بیشتر از قبل میشد. پدرم دائم از من درباره آرمان سوال میکرد و منم از خوبی‌های آرمان میگفتم. 1 ماه از رابطه ما گذشت تا اینکه آرمان بهم گفت اگه تو دوست داشته باشی ما بیایم برای خواستگاری، چون فکر میکنم با هم به تفاهم رسیدیم. منم موافقت کردم و با خانوادم این موضوع رو مطرح کردم و اونا هم قبول کردن. قرار شد آخر هفته آرمان بیاد برای خواستگاری. شب خواستگاری بهترین شب زندگی من بود، چون بالاخره آرمان برای من میشد. اون شب بین ما یه صیغه محرمیت خونده شد و مادر آرمان یه انگشتر خیلی زیبا دست من کرد. من و آرمان در حین نامزدی کارای آزمایش و عروسیمون رو انجام دادیم و بالاخره مراسم عروسیمون برگزار شد. همه چی اون شب زیبا بود و برای من خاطره انگیزترین شب زندگیم بود. اوایل زندگیمون با آرمان خیلی خوب بود، چون آرمان شیفت شب کار میکرد. ما همیشه عصرها با هم وقت میگذروندیم و من اصلا از این موضوع ناراحت نبودم. اما رفته رفته زندگی برام یک نواخت شد. من دوست داشتم شوهرم شبها کنار من باشه، با هم حرف بزنیم و درد و دل کنیم. حتی دلم میخواست شبها با هم رابطه داشته باشیم، اما آرمان نمیتونست شیفت کاریش رو تغییر بده. صبح‌ها وقتی میومد خونه خیلی خسته بود، طوری که تا عصر میخوابید و عصری یکم با هم حرف میزد. بعضی وقتا نصف شب با هم رابطه برقرار میکرد و دوباره میرفت سر کار. این روند زندگی حسابی منو خسته کرده بود و کم کم نسبت به آرمان بیمیل شده بودم. تا اون نمیخواست من باهاش رابطه برقرار نمیکردم. ما توی یه ساختمون چند طبقه زندگی می‌کردیم. همسایه روبروی ما بعد از عروسی ما خونه رو تخلیه کرده بودن. چند وقت بعدش یه خانم سالخورده با پسرش اومدن توی اون طبقه. اون پسر خیلی جذاب و خوشگل بود، طوری که هر دختری، حتی منی که شوهر داشتم، رو به خودش جذب می‌کرد. هر بار که اون پسر رو می‌دیدم یه حسی توی وجودم به جوشش در میومد و من دائم به خودم تذکر میدادم تو شوهر داری و این کارا برای تو درست نیست. اون پسر خیلی باهوش با حیا بود و اصلا نگاهی بهم نمی‌کرد و همیشه با احترام با هم حرف می‌زد. من اما انگار هر کاری می‌کردم که توجهش رو جلب کنم فایده‌ای نداشت. حتی وقتایی که با آرمان رابطه داشتم اونو تصور می‌کردم و اینطوری لذت می‌بردم. دست خودم نبود. نبودن آرمان توی خونه، سرد شدن من و اومدن اون پسر که اسمش کیان بود، همه چی دست به دست هم دادن و باعث شدن من به اون پسر دل ببندم. بالاخره اون اتفاقی که نباید میافتاد افتاد. آرمان به کیان سپرده بود که هوای منو داشته باشه و من هر کاری داشتم به اون بگم. یه شب من بیش از حد به فشار اومده بود و نیاز داشتم رابطه داشته باشم. آرمان خونه نبود و من حالم به شدت بد بود. یهو یه فکر شوم به سرم زد. تصمیم گرفتم کیانو برای خودم کنم و راضیش کنم که با من رابطه داشته باشه. رفتم حموم و دوش گرفتم. آرایش کردم و بازترین لباسمو پوشیدم. زنگ زدم به خونه کیان. مادرش جواب داد. بعد از احوالپرسی بهش گفتم به کیان بگید بیاد ماهواره رو چک کنه، شبکه‌هاش به هم ریخته. مادر کیان گفت پاش درد میکنه، عیبی نداره که کیانو تنها بفرستم. منم که از خدا میخواستم قبول کردم و گفتم نه مشکلی نیست. در رو نیمه باز گذاشتم و منتظر شدم کیان بیاد. یهو احساس کردم در باز شد و من سریع رفتم بیرون. اما با دیدن آرمان جا خوردم. آرمانم با دیدن من توی اون وضعیت شوکه شد. پشت سر آرمان کیان یا الله گویان اومد داخل و با دیدن من حسابی گیر کرد. آرمان با اخم برگشت سمت کیان و گفت تو اینجا چی کار میکنی؟ کیان هم که خودش گیر افتاده بود گفت حسنا خانم ازم خواسته بیام ماهواره رو درست کنم. آرمانم گفت لازم نیست، خودم اومدم، برو بیرون. کیان رفت بیرون و آرمان آروم آروم اومد سمت من و گفت تو میخواستی چیکار کنی حسنا؟ منم دست و پامو گم کرده بودم و گفتم من. آرمان گفت تو چی ها؟ تو میخواستی بهم خیانت کنی؟ یعنی اینقدر بهت فشار اومده بود؟ خدا خودش خواست که امشب برگردم خونه. پوشه های مهندس رو جا گذاشته بودم خونه و مجبور شدم برگردم. بعد ادامه داد حسنا من درباره این موضوع به کسی چیزی نمیگم و تو در عوض بی سر و صدا ازم طلاق میگیری و مهریت رو میبخشی. اگر بخوای مقاومت کنی به همه میگم چه غلطی میخواستی بکنی و دیگه روی نداری که تو جمع خانوادت حاضر بشی. من هر چقدر خواستم به آرمان توضیح بدم فایده ای نداشت. آرمان رفت بیرون و بعد از چند وقت دادخواست طلاق رسید دستم. خانواده‌ام هر چقدر ازم پرسیدن گفتم تفاهم نداریم. حتی چند نفر رو واسطه فرستادن ولی فایده ای نداشت.
به خودم که اومدم قهوه سرد شده بود. من با اشتباه و هوس زودگذر زندگی خودم رو نابود کردم. شاید اگه با آرمان واضح‌تر حرف زده بودم الان این اتفاقات نمی‌افتاد. فقط خواستم بگم توی زندگیتون درباره مشکلاتتون حرف بزنین، چون حرف زدن باعث حل شدن خیلی چیزها میشه. همراهان عزیز، از اینکه تا پایان این ویدیو همراه من بودید سپاسگزارم. دوستان عزیز، مرسی که با لایک کردن و کامنت گذاشتن از ما حمایت میکنید. تا برنامه بعدی، خدا یار و نگهدارتون باشه.